من قبلا یکی از اشتباهاتم این بود، میگفتم نگید ما سگ حسینی. چند وقت پیش استاد ما به یک دلیلی در درس اخلاق فرمود نگید ما سگ حسینی، بگید ما گدای حسین. من تو دلم اول گفتم ها آقا هم همه حرفه، بعد فهمیدم میدونی چرا میگم نگید سگ، چون وقتی میگید سگ حسینیم خودتو خیلی بردی بالا، خودتو بردی بالا. نه ولی وقتی میگی گدا راستشو گفتی، چون گدا حالش اینه هر جا بیشترش بدن میره، پول بهش ندن فوش میده، کمش بدن قر میزنه. اما سگ از در خونه ارباب اونورتر نمیره، اگه ارباب سنگش هم بزنه دوباره میاد. سگی من خودم نمیتونم بگم سگ حسین، چون وفای سگ رو نداره.